بخیر. امروز چهارشنبه 18 دسامبر 28 آذر ماه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به بیت کوین و دامیننس بیت کوین، حالا آلت کوین ها و اخباری که امروز قراره داده بشه. ما امروز اخبار نرخ بهره رو داریم که میتونه تاثیر زیادی روی فارکس و بیت کوین و کریپتو داشته باشه، چون که دارایی‌های مثلا بیت کوین، ایکس آر پی، آدا و کلا هم رمز ارزها دارایی پولیس به حساب میان. نرخ بهره همیشه تاثیر زیادش روی بازار گذاشته، امروز هم مستثنا نیست و میتونیم تاثیر زیادی رو ببینیم. پیش بینی کاهش نرخ بهره رو ما داریم از 4.75 به 4.5. تأثیری که میتونه داشته باشه اگه نرخ بهره کاهش پیدا کنه، یه سیگنال صعود واسه ما روی بیت کوین و حالا رمز ارزهای دیگه میده. کاهش نرخ بهره همونطور که بهتون گفتم باعث میشه که دلار تضعیف بشه، دارایی پولیس مثل بیت کوین واسه سرمایه‌گذاران جذاب‌تر باشه و به دنبال بازدهی بالاتر باشن و به سمت دارایی‌های دیجیتال برن. این واسه طلا صدق میکنه که اگه دوست داشتین میتونید تحلیل فارکس هم ببینید. اگه حالا نرخ بهره ثابت بمونه، اگه حالا پیش بینی و همون ثابت نگه دارن، یعنی همون 4.7 باشه، ما میتونیم یه اصلاحی رو ببینیم که همین الان هم اون اصلاح شاید داره رقم میخوره. اگه حالا ثابت بمونه، ما اصلاح کوتاه مدت، این همیشه دقت کنید، کوتاه مدت نه بلند مدت که ما کلا هوینگی نداشته باشیم، کوتاه مدت ما یه اصلاحی رو داریم، چون انتظارات برای کاهش نرخ بهره برآورده نشده و حالا سرمایه‌گذاران یه شوکی بهشون وارد شده که باید حالا اون شوک رو مثلا یه جوری جبرانش کنن. پس این شد اصلی ترین خبر امروزمون که حتما حواستون باشه. ساعت 10 هم میاد، اون ساعت حالا یا پوزیشن نداشته باشید یا اگه دارید استاپاتون بزرگ باشه یا حالا هر اتفاقی که دوست دارید واسه خودتون انجام بدید. اخبار مهم دیگه هم من یه نگاهی میندازم، ولی خب به مهمی این خبر نیستن. شاخص مجوز ساخت و ساز داده های اقتصادیه که ساعت 4:30 میاد. اگه خب این شاخص بهتر از پیش بینی باشه، تقویت دلار ما میتونیم ببینیم و فشار فروش توی بازار کریپتو قاعدتا میبینیم با افزایش دلار و این خب ضد خبر نرخ بهره میتونه باشه، چون زودتر هم میاد ممکنه نوسان کوتاه مدت رو توی 5 دقیقه داشته باشه. دلیل بهبودش هم که بهبود وضعیت اقتصادی خب باعث میشه که سرمایه‌گذارا و اون سرمایه به سمت دلار و دارایی‌های مثلا سنتی و اوراق قرضه یا مثلا دارایی که کم ریسک ترن برن و اونجا سرمایه‌گذاری کنن. پس دارایی پولیس مثل طلا، نقره یا بیت کوین ریسکشون بالاتره، پس سرمایه‌گذاریشون دیگه حجمشون کمتر میشه، بهتره اینجوری بگم. یه خبر مهم دیگه هم که داریم، شاخص موجودی نفت خامه که ساعت 6:30 میاد. اگه بیشتر از این کاهش که قرار اتفاق بیفته، بیشتر از حد انتظار تو موجودی نفت باشه، میتونه به ما نشون دهنده این باشه که تقاضای انرژی و بهبود اقتصاد داره رقم میخوره که معمولا دلار رو تقویت میکنه. حالا باز بعد ببینیم چه اتفاقی میفته که همین تقویت دلار تاثیر منفی یا فشار منفی روی کریپتو و حالا بیت کوین میذاره. البته بازم تاکید میکنم که کوتاه مدته، پس دنبال بلند مدت الان نباشید. و داده های سی پی آی یورو هم داریم که داده های تورمی اروپا بالاتر از پیش بینی اگه باشن، تضعیف دلار و تقویت دارایی پولیس که میتونیم ببینیم. اگه تضعیف دلار هم باعث میشه که بیت کوین با دلار قیمت گذاری میشه و جذاب‌تر هم هست. پس جهت کلی بازار، رویداد اصلی که داریم نرخ بهره است، تعیین کننده جهت بازار. کاهش نرخ بهره اون محرک صعودی ما واسه بیت کوین کریپتو میتونه باشه. ثابت موندنش هم که ممکنه باعث بشه که فشار نزول توی کوتاه مدت وارد بازار بشه. و داده‌های اقتصادی و سیاسی که حالا توی حوزه اروپا و نفت بود، یه جنبندی کلی هم داشته باشن با توجه به حالا این انتظارات کاهش نرخ بهره و شرایط حالا اقتصادی سیاسی، بازار کریپتو احتمالاً شاید روند صعودی کوتاه مدت باشه. چرا میگم احتمالاً؟ چون ما باید بیایم دوباره این 104,000 تا 105,000 تا رو رد کنیم، دوباره لول اون رو شک بدیم تا 112,000 تا بریم، این خودش زمان بره. پس من میگم کوتاه مدت‌تر تا حالا بعدا مثلا لول به لول بریم بالاتر. همین باعث میشه که بیت کوین به عنوان یه دارایی جایگزین از مثلا اون دلار تلقی بشه، یا دارایی مثلا پر ریسک و کم ریسک و مثلا دارایی پر ریسک بیشتر حجم واردشون بشه و حرکت بیشتری داشته باشن. چارت هفتگی بیت کوین رو بریم یه نگاهی بندازیم. من چشمو خاموش کنم. چارت هفتگی بیت کوین ما توی روند صعودی قرار داریم. اینجا یکم فشار کندلا کمتر شده و ما از این سقف 105,600 تا تقریبا 105,300 تا ریجکت شدیم. کندلا قرمز داریم میزنیم، رو به پایین داریم حرکت میکنیم. ولی از طرف دیگه من از ADX دارم میبینم که
قدرت روندش داره، دی آی ها هم قدرتشون رو دارن و جهت روند همچنان دارن به من سودی نشون میدن. اما خب اتفاقی که اینجا میتونه واسه ما رقم بخوره اینه که اگه نرخ بهره حالا توضیحش دادم بهتون اونجوری که ما انتظار داریم اتفاق نیفته، خب باعث میشه که ما یه اصلاح عمیق تری داشته باشیم. حالا این اصلاح قیمتی یا زمانی میتونه باشه، این اصلاح عمیق تری داشته باشیم تا محدوده های مثلا 94500 تا یه اصلاحی رو داشته باشیم. البته که میگم ممکنه اتفاق نیفته، ممکنه هم اتفاق بیفته، پس بعد نسبت به شرایط انتخاب کرد که چه پوزیشنی رو می‌خوایم باز کنیم. فعلا چیز کلی که داریم همچنان همون جوری که توی تحلیل قبلی بهتون گفتم هست، تغییری نداشتیم. پس اگه دوست دارید بدونید حالا هفتگی بیت کوین چه سمتی ها میتونه ببینه به خودش توی بلند مدت تر، میتونید تحلیل قبلی ببینید. شیب سعودی خطوطا داریم، فاصله اوکی، همه چی برقرار همچنان، هنوز دیده نزول بهمون نداده. توی روزانه هم به همین نسبته، ما دی آی ها رو داریم میبینیم که به سمت هم دارن جمع میشن. این یه پوینت منفی میتونه واسمون به حساب بیاد. ADX هم که بالای منطقه رنجش رفته، حالا اومده این زیر هم داره بازی میکنه، رو به پایین داره یه حرکت میکنه، قدرت روند داره کمتر بهمون نشون میده. از طرف دیگه اسپن بی فلت، اسپن آ فلت، خطوط 63 93 وارد اپ شدن، نوسان پیدا میکنن. با خارج شدن خط 63 یا 93 به مرور زمان ما میتونیم روند سعودی ها ببینیم. در غیر این صورت ما همچنان میتونیم رنج بزنیم یا اصلاح داشته باشیم، انتظارش رو بهتر بگم. و از طرف دیگه اگه ما بخوایم ریزشی هم بشیم، اینجا منطقه 101200 اولین نقطه‌ایه که ما میتونیم انتظار برگشت داشته باشیم. بعدش منطقه 99670 تا تقریبا میتونه منطقه برگشتی ما به حساب بیاد و بعدش هم حالا لول‌های پایین‌تر تا کف 94500 تا که میشه کف هفتگیمون. ما انتظار داریم که پایین بیاد، لول به لول بعد نسبت به پوزیشن اقدام کرد که من الان بهتون گفتم. پس فعلا دیدی که نسبتا داریم از لحاظ ADX ما حجم نداریم تقریبا. دوباره بیایم بالا میتونیم یه حرکت داشته باشیم، ولی خب حجم نداریم. یا دارن ثبت هم حرکت میکنن، انتظار داریم حالا یا یه برخوردی مثل اینجا با هم داشته باشن بازی کنن، یا کراس نزولی انجام بدن و خلاف جهت هم حرکت کنن. فعلا روزانه دید سعودی کلی به هم میده، اما بعد یه سر بزنم 4 ساعته ببینم 4 ساعته انتظار اصلاح به هم میده یا نه. توی 4 ساعته ما ADX رو داریم میبینیم که حجمش داره، قدرتش داره به مرور زمان کمتر و کمتر میشه. توی این روند نزولی ما اگه می‌خواستیم روند سعودی باشه، بعد قدرت نزولی باشه و قدرتش همینجور ادامه دارتر می بود. دی آی ها کراسشون رو انجام دادن ولی خلاف جهت هم حرکت نکردن، نزدیک همن، هرچی فاصلهشون بیشتر بشه خب قاعدتا قدرت روند بیشتر بهمون نشوندن. ما بعد از برخورد به این صفحه که من واسهتون کشیده بودم چندین شادو زنی کردیم، چندین ما خواستیم حالا بالاش ببندیم، حتی یه دو تا کندل هم بالاش بستیم، یکی دو تا کندل هم بالاش بستیم، ولی خب اصلا بادی ندارن، شادوها زیاده، شادوهای رو به بالا زیاده. اینجا منطقه حالا یه جور نقدینگی هم میتونه باشه واسه ما که اینجا کلی شادو زنی داشتیم. انتظارات که داشتیم خب اولیش اینجا بوده که ریجکت نشدیم، شکستیمش. دومیش اینجا بوده که دوباره شکستیمش. لول‌های پایین‌تری که میتونم داشته باشم فعلا واسه بیت کوین، یه لولش اینجا میتونه باشه 101375 تا و لول بعدیش هم اینه که این سقفه یکم بالاتره 102000 تا تقریبا. ما یه بازی یاد داشته باشیم، وارد اپ شیم و از ابر کلفتی هم که داریم بخوایم حرکت نزولیمون داشته باشیم. اینجا خب قاعدتا حجم کندلا گرفته میشه، قدرت کندلا گرفته میشه، میتونیم مثلا بیاین داخل ال نوسان کنیم و بالا حرکت کنیم، یا نه اگه بخوایم هم ترجیحاً اگه بخوایم حرکت نزولی یا اصلاح نزولی داشته باشیم اینجاها خوبه که از اینجاها اصلاح کنیم و رو به پایین بریم. من یه اینجا هم بندازم اینا اصلاحمون تا اینجا 4% میشه اگه اتفاق بیفته. من تا زمانی که اینجا رو نشکستیم دید سعودی ها نسبت بهش دارم، حتی اگه اینجا هم بشکنیم نسبت به زمان باید دیدمو کوتاه‌تر عوض کنم. توی 2 ساعته ما داریم میبینیم که خوردیم به خط 63 و یه حمایتی داریم رو بالا میشیم. من اینجا رو یه چیز بندازم بریم 4 ساعته. ما میتونیم از همینجا که شادو زنی داشتیم اینجا فلات کیجن هم هست ولی قوی نیست، هم راستای این سقفی هم که زده شده هستیم. از همینجا میتونیم حمایت ما رو به بالا حرکت کنیم، میتونیم هم نه بشکنیمش رو به پایین حرکت کنیم تا لولی که پایین تر بهتون دادم که 63 میشه 93 2 ساعت همون، که باز اینجا هم دوباره من این خطر رو بیارم بذارم اینجا دوباره مثلا میشه سقفای اینجا، کفای اینجا، فلت هایی که داریم لول به شدت پایین زیاد داریم، شکستشون باید قوی باشه، گرفتن پوزیشن شورت خیلی سخت‌تر میتونه باشه. اصلاح هم اگه انجام بدین ترجیحتون این باشه که لطفاً بازش نکنید، چون اصلا سخت، کوتاه،
ممکن ریستوری بار بهتون نده، ممکن از هر جایی برگشت بخوره و حالا اون مدیریتی که داشتید روی پوزیشنتون خراب بشه. کراس تنکان کیجن اتفاق افتاده، یه جور کراس جابجایی نوع 2 کیجن. ترجیحاً من دارم میبینم که فلت تنکان سن رو به پایین داره حرکت میکنه، 63 رو به بالاست، 93 فلت، یه گپی بینشون افتاده، نشانه برگشت داره بهمون میده. اسپن بی فلت، اسپن آ داره رو به پایین حرکت میکنه، دهانه اب داره کوچیک میشه، ثبات روند داره کمتر میشه، رد کردن اینجا واسه ما میتونه راحت باشه، البته کف کانالمون هم داری. پس شرایط واسه اصلاح داره به آرومی برقرار میشه تا اینجا که بهتون گفتم 101,180 میتونه جایی باشه که ما اصلاح میکنیم اگه نرخ بهره تغییر نکنه. یه چیز دیگه هم دقت داشته باشید که ما نزدیک کریسمس هستیم، بانک ها دیگه از 21 20 دیگه تعطیل شاید بشن و حالا اون تریدرهای بزرگ یا سرمایه‌دارای کلان دیگه پشت چارت نباشن، حجم کمتر میشه قاعدتا. البته باز باید دید به خاطر اتفاقاتی که توی بازار داره رقم میخوره، احتمالاً اگه مثل قبل بخواد اتفاق بیفته حجم کمتر میشه، روندامون کوتاه مدت‌تر میشه، بازار رنجی رو دوباره میتونیم توی بیت کوین ببینیم تا 1-2 ماه بعدش. پس بینم یه دقتی داشته باشین، نرخ بهره رو آنچنان تغییر نمیدن که یه دفعه مردم وحشت کنن یا تریدرها وحشت کنن، یه جوری تغییرش میدن که هم دو سر برد باشه دیگه، یعنی مثلا جوری باشه که هر دو طرف یه سودیا بکنن و تنش ایجاد نشه دیگه. این آخر سالیه، هر چی باشه دیگه بیفته واسه سال بعد. خطوط پیوت پوینت رو آپدیت کنم واسهتون. اینجا ما خطوط پیوت پوینت ها میکشیم واسه شورت اگه اتفاق بیفته که لول هایی که داریم. و یه خط دیگه کجا هست؟ آها این یک خط هم اینجاست. این هم شده از خطوط پیوت پوینت ما. بریم یک ساعته، دید یک ساعت دقیقا خوردیم همین پیوت پوینتی که همراسته فلت هایی که داریم. ADX قدرتش داره ولی در عوض DI ها دارن به سمت هم حرکت میکنن، امکان کراسشون وجود داره، میشه کراس نزولی انتظار داشت. هنوز جا داریم واسه اینکه صبر کنیم و بعدا دنبال پوزیشن شورت باشیم. خطوط بعد بیان اگه بخوان کراسی هم انجام بدن، اینجاها دیگه یک کراسی انجام بدن و بعد از اینجا ما انتظار ریزش داریم. بعد از همین کفه ما میتونیم انتظار ریزش داشته باشیم. اینجا حالا شادو رو در نظر میگم، بعد از اینجا میتونیم انتظار ریزش داشته باشیم. در غیر این صورت از همینجا پاشیم یه رنجی بزنیم، ابرم که قرمز، پاشیم رو بالا حرکتمون رو داشته باشیم. میگم که منطقه مهمی هست، کراس انجام شده بود، 63 93 گپ بینش افتاده بود. اگه بخوام بعد کراسشون رو انجام بدن که ما اینجا داریم میبینیم کراس تقریبا انجام شده. اینجا یه بیسی واسه ما تشکیل دادم، شکارچی اتفاق افتاده، ما انتظار اصلاح و تا اینجا داریم و بعد میتونیم از اینجا رو به پایین حرکت کنیم. اگه بالاتر رفت اینجاها میتونیم اقدام به باز کردن کنیم، اگه نه بخواد پایین بیاد از همینجا میتونیم اقدام به باز کردن پوزیشن کنیم. کراس انجام شده دیگه، تا اینجاها دیگه باید منتظر بمونیم و بعد رو به پایین شیبشون رو وردارن. از طرف دیگه اسپن آ خیلی هیجانی داره رو به پایین میره، اسپن بی فلت شده. دیدی که بهمون میده اینه که روندی که داریم قدرتش زیاده توی کوتاه مدت ولی بلند مدت نه. ADX هم همین چیزا داره بهمون میگه، دیای مثبت و منفی دارن رو به هم حرکت میکنن برعکس یک ساعته. پس روند نزولی احتمالاً کوتاه مدت تر باشه و ADX هم بالای منطقه 40 رفته که دیده رنج یا بهمون میده. واسه لانگ هم بعد از موقعیت لانگ بخوام واسه فیوچرز یا قاعدتا اثبات که دیگه خیلی گذشته، حالا باز باید صبر کرد واسه اثباتش. ببین بعد از همین سقفه میتونه خوب باشه، ولی من اینجا هم در نظر میگیرم دیگه، واسه اینجا هم در نظر میگیرم، ولی دیگه خودتون تصمیم گیری کنید که کجا میخواید باز کنید. اینجا ممکن اصلا بیاد اصلاح کنه، یعنی چیز جای بدیه، پس خودتون دیگه در نظر داشته باشین این سقفه رو بیشتر مد نظرتون بگیرید تا جایی که من مثلا بهتون گفتم. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما ویدیو را لایک کنین، اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسید. اگه کلا هم از تحلیل خوشتون نیومد میتونین دیسلایک کنین. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.